اگر این خوابها را میبینی بدان که جادو شده ای. چگونه بفهمیم طلسم شده ایم؟ نشانه ی طلسم، دعا و جادو شدن چیست؟ طلسم ها با تکنیک ها و آیین های بسیار متفاوت ساخته می شوند. افراد نیز به شکل بسیار متفاوتی تحت تأثیر قرار می گیرند. در حالی که جادوی سفید می تواند باعث فشارهای معنوی بر افراد شود، حتی اگر کوچک باشد. جادوی سیاه می تواند مشکلات جدی ایجاد کند، حتی باعث مرگ افراد و درد شود. سلام، به یکی دیگر از ویدیوهای نکست مدیا خوش آمدین. برای دانستن جزئیات بیشتر در این مورد، نکست مدیا را سابسکرایب کرده و زنگوله را نیز فشار دهین. همچنین برای حمایت از ما، ویدیوی ما را لایک کنید. نشانه هایی که اگر آنها را دیدید بدانید که جادو شده اید و در خطر شدید هستید. افرادی که تحت تأثیر جادوهای ساخته شده برای اهداف شیطانی قرار می گیرند می توانند علایم را به روش های مختلف نشان دهند، بخصوص در مواقعی که افراد دچار مشکلات روحی جدی می شوند. قطعاً باید شک کنند که تحت تأثیر جادو هستند. همانطور که مشخص است، انرژی های معنوی که پس از این فرایندها پدید می آید بسیار قوی هستند و این انرژی ها می توانند مشکلات روحی و جسمی در زندگی افراد تحت تأثیر خود را ایجاد کنند. این یک واقعیت شناخته شده است که در برخی موارد حتی افرادی که این روش ها را انجام می دهند یا آنها را انجام می دهند از مشکلات قابل توجهی رنج می برند. از کجا بدانیم سحر و جادو شده ایم؟ نشانه ی طلسم، دعا و جادو شدن چیست؟ طلسم ها با تکنیک ها و آیین های بسیار متفاوت ساخته می شوند. افراد نیز به شکل بسیار متفاوتی تحت تأثیر قرار می گیرند. در حالی که جادوی سفید می تواند باعث فشارهای معنوی بر افراد شود، حتی اگر کوچک باشد. جادوی سیاه می تواند مشکلات جدی ایجاد کند، حتی باعث مرگ افراد و درد شود. رایج‌ترین نشانه جادو و طلسم در افرادی که تحت تأثیر دعا و جادو هستند معمولاً عبارتند از شخصی که طلسم می شود، مهمترین نشانه طلسم شدن را به این صورت تجربه می کند. ممکن است احساس کند گرما وارد بدنش شده است. در آن لحظه قرار است بیهوش شود، بدنش می لرزد و وجود دارد. یک ترس ناگهانی در او وجود دارد. این مهمترین و اولین نشانه جادو است. با آن گرما می توان فهمید که شیاطین اهریمنی بدن را با جادو هجوم آوردند. برخی از افراد اولین نشانه های جادو شدن را در بدن خود احساس می کنند، اما دلیل آن را نمی دانند، زیرا از آن اطلاعی ندارند و فکر می کنند بیمار هستند. وقتی مؤمن باشی، ناگهان ارزش ها و احساسات مذهبی از بین می روند. در وضوع گرفتن مشکل دارد یا نمی تواند نماز بخواند. تمام رفتار حیوانات خانگی نسبت به فردی که جادو شده است تغییر می کند. حیوانات همچنین به عنوان یک سیستم هشدار زود هنگام عمل می کنند. به اصطلاح، زمانی که فرد جادو می شود، حیوانات آن را حس می کنند. زیرا آستانه درک حیوانات و انسان با یکدیگر متفاوت است. آنها می توانند صداهایی را بشنوند که انسان قادر به شنیدن آن نیست و می توانند بوهایی را که انسان قادر به تشخیص آن نیست تشخیص دهند. وضعیت متضادی در حالت روحی، جسمی و خواب تجربه می شود. و عنوان مثال، در فردی با الگوی خواب طبیعی، ناتوانی ناگهانی در خواب، ناتوانی در به خواب رفتن یا برعکس تمایل به خواب زیاد وجود دارد و خواب ارضا نمی شود. انسان به شخصیت،
هویت و شخصیت دوگانه تبدیل می شود. شیاطین و جن شخصی را که وارد می شوند وادار می کنند خواسته های آنها را برآورده کنند. ممکن است در درست کردن جملات مشکل داشته باشند و کلمات را تکرار نکنند. جادو شدن، از دست دادن ناگهانی اشتها یا میل به پرخوری، در عین داشتن شخصیت آرام، تحریک پذیری و عصبانیت ناگهانی نیز وجود دارد. دیده می شود که بیدلیل همسر و فرزند نمی خواهد. کسالت و سردرد، مفاصل، گردن، کمردرد شروع می شود. انقباضات، لرزش و بی‌حسی در دستها، بازوها، پاها و برخی از قسمت‌های بدن وجود دارد. این حالت دائمی فراموشی است. مشکل در به خاطر سپردن حتی ساده ترین چیزها، همیشه خواب‌آلود بودن و همیشه احساس خستگی، دست و پا چلفتی یا شکست مداوم در انجام کارهای خانه، یا کسالت درونی بی پایان، ناتوانی در داخل خانه ماندن، عدم امکان وارد شدن به میان جمعیت و غرق شدن مداوم در چنین مناطقی. فهمیدنش هم سخت است هم آسان. این بستگی زیادی به خود شما دارد. یعنی چه؟ یعنی اینکه شما خودتان را چقدر میشناسید. یعنی اینکه شما بعد از یک اتفاق در زندگی آرام آرام متوجه یک سری تغییرات در زندگی خود میشوید. برای مثال جریان یک خواستگاری به هم میخورد و بعد از آن اغلب خواستگاری ها با مشکلات بسیار پیچ و پا افتاده به هم میخورد. یا اینکه شما علاقه زیادی به ازدواج دارید و هر لحظه از خدا میخواهید که این اتفاق رخ دهد، ولی موقع خواستگاری طرف مقابل به چشم شما بسیار زشت، و یا اینکه این ذهنیت در شما پرورانده میشود که او لیاقت با شما بودن را ندارد. از دیگر نشانه ها می توان گفت شما همیشه احساس می کنید که کسی با شماست و تمام مدت شما را تحت نظر دارد. در بعضی شرایط شما در همه کارها بسیار موفق هستید، ولی در یک کار به خصوص نه. شما شبها احساس استراب الکی دارید. شبها کابوس می بینید. موقع خواب احساس می کنید کسی روی شما افتاده است و هزاران نشانه دیگر که آنها می توانند دقت کنید میتواند نشانه ای از سحر و جادو برای شما باشد. البته نشانه ها میتواند برای مسائل دیگری هم باشد. بر اساس تحقیقات انجام شده اغلب تلسم ها وقتی برای شما نوشته میشود که کسی از شما دلخوری خاصی به طور مستقیم یا غیر مستقیم پیدا کند. معمولاً این افراد آدم‌هایی هستند که از نظر قدرت مقابله با حقایق آدم‌های ضعیفی هستند و چون نمی‌توانند در مقابل شما و یا رفتارهای شما عکس‌العمل مناسبی انجام دهند و در مقابل شما احساس حقارت می‌کنند، برای گرفتن انتقام با دعا نویسی و طلسم مبادرت می‌کنند. جایگاه این افراد در جهنم است، چه در این دنیا و چه در آخرت. رسیدیم به پایان یکی دیگر از ویدیوهای نکست مدیا. برای ویدیوهای این چنینی نکست مدیا را سابسکرایب کرده و آیکن زنگ را کلیک کنید و برای حمایت از ما تنها ویدیوی ما را لایک کنید. خدا نگهدار.